مجید جنگ خیلی بزرگی توی میان رده ما داریم. سامسونگ و شیائومی دو غول میان رده که امروز قراره توی آلفاتک با هم مقایسه و بررسی بشه. سلام با آلفاتکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. اگه جدید هستید توی این کانال حتما گزینه سابسکرایب رو بزنید. بله. این ویدیو رو دوست داشتید لایک بکنید و در انتها گزینه‌ای رو که انتخاب کردید بین پوکو F6 و گلکسی A55 رو واسمون توی کامنت ها بنویسید. سوالی که همیشه بچه‌ها دارن توی میان رده‌ای که میخوان بخرن اینه که آقا شیائومی بخریم یا سامسونگ، و اینکه دیگه بالاترین حد میان رده رو این دوتا گوشی دارن که حالا مقایسه بینشون هست و ممکنه خیلیا مخصوصا کسایی که میخوان گیم بازی بکنن بین این دوتا گزینه بمونن و یا حتی برای تولید محتوا. دقیقاً امروز میخوایم بریم توی بخشای مختلف بررسی بکنیم مثل همیشه که ببینیم چندی. گوشیایی که امروز قراره با هم مقایسه بکنیم گلکسی A55 از سامسونگ و پوکو F6 از شیائومیه و شیائومی هم خودتون دیگه میدونید رنج قیمتایی که آقا قراره برای این دوتا گوشی باشه، هم از نظر سخت افزار نرم افزار میان رده است، هم از نظر رنج قیمتی هولوش 20 تا 25 و بریم ببینیم که آیا این بهتره یا اون بهتره. بزن بریم سراغ صفحه نمایش. توی پوکو صفحه نمایش امولد داریم، از اون طرف توی A55 صفحه نمایش سوپر امولد داریم که قاعدتا باید رزولوشن بهتری داشته باشه. اما به روشنایی صفحه که میرسیم توی گلکسی A55 یه روشنایی صفحه 1000 نیتی داریم. بله. ولی توی پوکو با اینکه سوپر امولد نیست اما روشنایی صفحه 1800 نیت واسمون گذاشته که کارو واقعا واسمون در میاره. جفت این صفحه نمایش‌ها HDR10+ ساپورت هم و وضوح خیلی خوبی رو دارن. 120 هرتز هم از نرخ تازه سازیشون یا رفرش ریتشون که هر دوشون توی حالا دیدن فیلم و یا بازی کردن میتونه کیفیت خیلی قابل قبولی رو بهتون بده. و اینکه نکته‌ای که هست اینه که پوکو F6 دالبی ویژن ساپورت هم هست که برای فیلم دیدن میتونه یه مقداری شاید یه لول بالاتر بهتون کمک بکنه. نمره‌ای که میشه بدی یه هولوش 8.8 برای A55، یه هولوش 9 هم برای پوکوی F6 عزیز. سراغ بدنه که بخوایم امیر بریم برای آلفاتکیا بگیم که آقا شیائومی اینجا بهتره یا سامسونگ، قطعاً یه جورایی میچربه به سامسونگ. حالا دلیلش چیه؟ اول از اون که فرم F6 پلاستیکه، بله. پشتش هم پلاستیکه، صفحه نمایش جلوش که محافظتش از گوریلا گلس ویکتوسه، ولی در اونجا A55 یعنی در اون طرف A55 بدنه آلومینیوم داره، پشت شیشه داره و جلوی شیشه از گوریلا گلس ویکتوس پلاس محافظت میشه و از اون طرف گواهی IP67 داره که به گفته خود سامسونگ تا هولوش 1.5 متر، هولوش 30 دقیقه شما میتونید اینو ببری زیر آب. حالا شما اصلا همچین کاری انجام ندین، ولی در این حد خیالتون راحت باشه که آقا اگر خیس شد یا آب بهش پاشید پاکش بکنید همون موقع، واقعا اتفاقی برای گوشیتون اصلا نمیفته. حالا دیگه این بستگی واقعا به سلیقه شما داره. از نظر آلفاتک امتیاز برای گلکسی A55 100%. اما یه سری هستن که دوست دارن گوشی سبک داشته باشن، خب قاعدتا وزن فلز بیشتره دیگه از پلاستیک و میخوان مثلا خیلی گوشی دستشون باشه، مخصوصا برای گیمرها هرچی وزن کمتر باشه قاعدتا بهتر. 1 کیلو پلاستیک سنگین تره یا 1 کیلو فلز؟ 1 کیلو آهن. و اما میرسیم به بخش بسیار جذاب و مهم، سخت افزار. شما زمانی که میخواید گیم کار بکنید، گیم حالا که کار نمیکنن، ولی زمانی که میخواید مثلا از گوشی استفاده گیمینگ داشته باشی و یا بخوای تولید محتوا بکنی از نرم افزارهایی مثل کپکات، اینشات یا اینا استفاده بکنی برای رندر، لازمش یه سی پی یو خوب با دوام بالاه که اینجا آلفاتک کامل امتیاز میده به پوکو F6. حالا میگی چرا؟ به خاطر سی پی یو اسنپ دراگون 8S نسل 3 که داره و 4 نانومتری هم هست. این امتیازو کامل آلفاتک بهش میده. از اون طرف A55 یه اگزینوس 1480 داره که اینا توی پردازش اسنپ دراگون یه سر گردن توی این لول از اگزینوس بالاتره. اگزینوس هم 4 نانومتری بودا، اما خب اینجا اسنپ دراگونه که حرف اولو میزنه. از نظر سیستم عامل هم بخوام واسهتون بگم، هر دو با اندروید 14 عرضه شدن و با آخرین نسخه رابط کاربری خود شرکتاشون وان یو آی و آیپر او اس. میخوایم بریم سراغ بخش دوربین. اینجا اگر بخوای از روی کاغذ مقایسه بکنی قطعا A55 سرتره. دلیلش هم اینه که A55 3 تا لنز داره و از اون طرف پوکو F6 2 تا لنز داره
و خب غیر از کاغذ واقعا آلفاتک هم نظرش رو همون A55. حالا دلیلش رو میخوام بهتون بگم. چون که پوکو F6 دو تا لنز داره، یه لنز 50 مگاپیکسلی که دریچه فوکوس 1.6 داره و یه لنز 8 مگاپیکسلی و از اون طرف سلفی 20 مگاپیکسلی که توی سلفی 1080 30 و 60 فریم ساپورت میکنه. ولی خب از اون طرف توی لنز پشت ما شاهد 4K 30 و 60 فریم هستیم که شما اگر که بخوای 1080 با این گوشی فیلم برداری بکنی تا 240 فریم هم شما میتونی فیلم برداری داشته باشی و 240 فریم هم که دیگه آلفاتکیا میدونن چقدر میشه باهاش فیلم برداری اسلوموشن خیلی قشنگ گرفت. بریم سراغ A55. گفتم 3 تا لنز داره درسته و امتیازم دادیم به A55 و این یه لنز ماکروی 5 مگاپیکسلی کارو در میاره. شما راحت میتونی عکسای ماکرو باش بگیری و اگر استفاده داشته باشی خیلی به دردت میخوره. و از اون طرف یه لنز 50 مگاپیکسلی داره و یه لنز 12 مگاپیکسلی اولترا واید داره که فیلم برداریش هم 4K 30 فرمه و شما توی فیلم برداری اونجوری نمیتونی چنگی به دل بزنی برای امتیاز دادن به A55. ولی خب بخوای کلن همه رو در نظر بگیری امتیازی که A55 میگیره به خاطر همین یه لنز ماکرویی که اضافه تر داره و شاید مثلا با نیم امتیاز یا 25 صدام امتیاز A55 این بازی رو میبره. راستی اینم یادم رفت بگم که A55 سلفی 32 مگاپیکسلی داره که واقعا عکسای بی‌نظیری میشه باش بگیره. و اما میرسیم به بخش باتری. ببین این آلفاتکیا باید بدونن که باتری چیه، مال کدوم شرکته. چرا؟ چون ما توی هر ویدیویی که باز قیمتی گفتیم، حتی ویدیو یکی یا دوتا قبلی که قیمت روز موبایل هم واسهتون گفتیم، ما همیشه داریم بهتون میگیم که آقا باتری مال شیائومیه. باز میپرسی چرا؟ حالا درسته جفتشون ظرفیت 5000 دارن، اما از اون ور شیائومی علاوه بر اینکه آداپتور همراهش داره که اینو ما داخل سامسونگ ها نداریم، باید 900,000 تومان هزینه آداپتور بکنی، یا آداپتور 90 واتی همراهشه که توی 35 دقیقه گوشی رو کامل 100% فول بهت تحویل میده. اما از اون ور شما آداپتور 25 واتی باید اونم جدا بخری که توی 60 دقیقه گوشی رو شارژ میکنه. و امتیازو به نظرت باید بدیم به کی؟ معلومه A55. دقیقاً نظر شما توی کامنت ها چیه؟ آفرین فانش. شیائومی بچه‌ها از همون اولم که اومد سعی کرد که با این شارژ و باتری و اینجور چیزا بخواد بازار رو دست بگیره و واقعا هم باتری چیز مهمیه به نظر آخه وقتی که همچین سی پی یویی داری استفاده میکنی واسه گوشی، باید یه سرعت شارژ بالا هم بذاری. نه بیای اگزینوس 1480 بذاری هنوز 25 وات باشی یا تهش مثلا فرض کن الان من اسنپ انرژی بذاری. تموم شده ولی خب تو 90 وات زدم. تو انرژی داری راحت ویدیو رو بیشتر توضیح میدی. خیلی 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 خوش اومدید و بفرمایید داخل. آرزو دارم که حال دلتون خوب باشه. مرسی از تک تک حمایتاتون. منم یه مقدار حالم خوب نبود، شاید صدام به خاطر همین گرفته. و بریم که لایک و کامنت و سابسکرایب و زنگوله رو از شما ما ببینیم که انقدر انرژی بگیریم که قراره کلی بتره کنیم. آره دیگه لایک و سابسکرایب بزنید که مجید هم دیگه دکتر نره انرژیش برگرده. خیلی خیلی دوستتون داریم. خدا نگهدار. انتخابتون رو بنویسید. خداحافظ.